دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. در بین بازارهای فروش، شب بازارها همیشه مورد استقبال مردم قرار میگیره. شب بازارها معمولاً در نقاط مختلف شهر با یک نوع سبک فروش مشابه دایر میشه. در شب بازارها اجناس روزمره و یا لوازم خاص و پرطرفدار با قیمت‌های پایین‌تر از بازار به فروش میرسه و بجز پایین بودن قیمت اجناس نسبت به بازار، این حال و هوای صمیمی و زیباشه که طرفداران زیادی داره. من امشب به شب بازار سیدلذی اومدم که در مجاورت بوستان رودپارک قرار داره و با توجه به موقعیت مکانی و زیبایی منطقه مورد استقبال مردم قرار گرفته. با من همراه باشید تا چند دقیقه این بازار پرطرفدار رو با هم ببینیم. بفرمایید آقا عربی جاد عدلیه جاد هم عربی جاد بفرمایید اسکاچ تولید خودمون رو بفرمایید. قیمت مناسب. مثلا شما نمازی بگیره 5
خب همینجوری که من در ویدیو سعی کردم نشون بدم، بیشتر استقبال کنندگان از شب بازارها خانوم ها هستن که کلا یکی از علایقشون بازارگردیه و هیچ جا بهتر از این شب بازارها نمیتونه بهشون لذت بده. ممنونم که همراه من بودید. لطفاً نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.